صورتی که تظاهرات گسترده مردم میهن ما ایران که با چند برابر کردن قیمت بنزین شروع شده به نتایج دلخواه مردم ستم دیده ایران منجر نشه، رژیم دیکتاتوری حاکم بر ایران قدم بعدی را که خروج از برجام است برمی‌داره که متاسفانه باعث میشه که تحریم‌های همه جانبه جهانی توسط سازمان ملل گلوی مردم ایران رو بیشتر فشار بده. عملکرد حکومت ایدئولوژی مبی اختلاس با 1500 میلیارد دلار درآمد فروش نفت در 40 سال گذشته برای ملت ایران چه کرده است؟ 60 میلیون اعانه بگیر کمک مالی طبق آمار خود حکومت، خانواده های بیشماری سالیانه فقط 1 کیلو گوشت می توانند بخرند. بیکاری بیداد می کند. تحریم ها فقط 1 سال از شروع شده، بنابراین مشکلات شدید ادامه خواهد. با قطع شدن اینترنت و دسترسی سخت به خبر از ایران، حس خانواده ای رو دارم که پدر خشن و لایعقلش در روشون بسته و افتاده به جونشون به کتک زدن و لته پاره کردن. همسایه ها هم که روی خودشون نمیارن. آتیش زدن بانک ها به خاطر اینکه بتونن بگن این پول ها رو مردم دزدیدن کار خودشونه و هیچ کس جز اینها نبوده. استاپ دادن ماشین ها در بزرگراه ها توسط پاسدارها و توسط نیروهای امنیتی صورت گرفته. حضوراً یکی از دوستایی رو که دارم خودش میگه با باتون زدن روی ماشینم و ازم خواستن که وسط خیابون بایستن و راه بندون ایجاد کنن. وضعیت الان ایران شده یه زندان کامل. فرقی با دوران هیتلر نداره، فرقی با دوران آپارتاید نداره. چرا این کشور اروپایی تو زمان آپارتاید آفریقای جنوبی که ارتباطشون قطع کرده بودن نمیذاشتن تو المپیک شرکت کنه؟ الان ما آپارتاید جنسی داریم، آپارتاید مذهبی داریم، هر چی بهایی ها رو میکشن، سنی ها رو میکشن، به زن هیچ فرقی نمی کنه. علنی میگن یهودی ها باید از بین برن، اسرائیل باید از بین. چرا اروپایی ها سفیرشون رو نمی کشن بیرون؟